سلام دوستای عزیزم، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید. به یکی از پاساژهای معروف در بازار تهران اومدیم که به تازگی افتتاح شده. اینجا بازار بزرگ دلگشا نام داره که در ابتدای بازار بزرگ تهران احداث شده. اگر از مخاطبین قدیمی کانال باشید میدونید که روزهای گذشته به بازار بزرگ تهران اومدم و ویدیوهایی رو از اونجا با شما به اشتراک گذاشتم. اگه هم مخاطب جدید هستین توصیه میکنم که حتما ویدیوهای پیج رو تماشا کنید. ویدیوهای زیادی از اماکن توریستی، پارک‌ها، موزه‌ها و بازارهای محلی شهرها توی این پیج قرار داره که میتونید از تماشای اونا لذت ببرید. اگه هم به محتوای کانال علاقه دارید لطفاً پیج رو سابسکرایب کنید و نظرتون رو در مورد ویدیوها برام بنویسید. بازار بزرگ دلگشا یکی از جذابترین و جدیدترین مراکز خرید در تهرانه. این بازار زیبا در ابتدای خیابون 15 خرداد قرار داره و با نمای آجری و طراحی سنتی ایرانی به استقبال مشتریان میره. مساحت این مرکز خرید حدود 50,000 متر مربع و 1600 واحد تجاری در 10 طبقه اون قرار داره. البته همه طبقات به طور کامل افتتاح نشدن و در حال حاضر حدود 5 طبقه فعالیت میکنه. اما با این حال افراد زیادی رو همه روزه به خودش جذب میکنه و بسیار محبوب شده. یکی از دلایل محبوبیت بازار دلگشا قیمت خوب و اقتصادی اجناسه که باعث برتری بین مرکز خریدای دیگه توی بازار شده. انواع پوشاک مردونه، زنونه و بچگونه، انواع ساعت، زیورآلات، لوازم دیجیتالی و موبایل، اسباب بازی و کیف و کفش رو با بهترین قیمت‌ها میتونید اینجا خریداری کنید. دوستای عزیزم، مثل همیشه از حمایتاتون ممنونم و اگه سوالی در مورد ویدیو داشتید حتما تو قسمت کامنت ها از من بپرسید. بریم و ادامه ویدیو رو با هم تماشا کنیم.
دوستان امیدوارم مثل همیشه شاد باشید و از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً نظراتتون رو تو قسمت کامنت ها بنویسید و برای حمایت از من دکمه سابسکرایب رو لمس کنید و منتظر ویدیوهای جذاب بعدی باشید.